چطور جرأت کرده بیای خونه ما؟ احمد برای سنا سوء تفاهم پیش اومده. سوء تفاهم؟ نصف شب کنارش نشستی و از راه به درش کردی. باش قول و قرار گذاشتی. فهمیده بودم. خیلی وقت پیش فهمیده بودم که یکی هست که بهت کمک میکنه. ولی اینو نمیدونستم اون کسی که بهت کمک میکنه وحیده. احمد تو چی کار کردی؟